کیسه خالی و هوا پرش کن. خوش. سلام. خوبی سلام. خوبی سلام. از فرسی. چطور هستی؟ من سلامتی دارم. چطور هستی؟ سلام. خوبی سلام. سلامتی؟ چه خبر؟ خوبی سلامت؟ مام ناسی داشتی نوری هیچ نشتی. خیلی خوشی. بیا بشی بیا. پس چه چیزی هستی زنی؟ صوته. زخشنی که هایست نپا. چه تا صبح؟ فرما بشی. میره خورده اوزش ریتن. چه تا صبح؟ خورده اوزش نمیست در گاستی. لواسل بچه هر ریتا پام پامسد. خبر چی؟ سلام. آشپزخونه هیچ نوشتید؟ هیچی نوشتید؟ آشپزخونه هیچی؟ نه. سلام. چه از هری طرفا؟ گفتم هیچی نوری من سرت دو من سرت کر آمون دو من سرت دو گفتم هیچی نوری. بسیارنک خیلی نشد. گفتم چه سرت دو. پاپا ستاسو. اوره تاشت خیلی صوت خوبه. کو بردش؟ خورده دارو چیزی نش ولی پینا. خب باید این خاچه اینه باید برای بیمارستان مریضی بود خاچه اینه باید او نیست باید برای او ملی بشوریش یه جای باید زا بود او جرم خاچه اینه نه او داریم نه هیچ داریم او خورده ریم روستایی داریم خیلی سبان پاتقت که رسی میکنی کشه باید برای جای که او این بود همون بود چی بود که برای انده پاسی میکنی کشه خب کی نه چون نظاره کنم خب برای جای ده خب برای هیچ جای نوریم ده برای جای می کلبه هم نه برقی نه او نه باز نه هیچی نه برقه نه هیچی داریم نه هیچی نوری نه هیچ زن نوری باید نه برقه نه هیچی است خیلی سبیم دست رفتی اینه من گفت هیچی نوری نمیدونم سی تو این نرگی خزان نوریم بخوری نه گفت تا برای سرت تو دم خونه شده صوتی سیدن نه نه گفت تا برای سری بکر آمون دم نه تیکنه تیران آنون اصلا. سیدن الان خاطی اینه باید زوازم برای زایده انده این مریض این پاتسینی کنی کشد انده پاتقتی کنه پیل نوریم پیل باشتی میرم تدشتو پیل عبی رفتم آقای چند بستری بودم اوزای مالی یه خان سرمای خوری نه برقه نه یه چیه سو ایات تنش زحنیک بچه تنش زحنیک و اوکر جا پوته کرا و تینه نشده نورم حالا در داری؟ ها باید برای ایساش بود ایناش بود ینده پاسی میکنی کشه هرچی دارو خورم اصلا پیدا بابر بیمارستان بابر ایسافات بود رفتیم اورژانس یه خان خاچی اینه پاتا افونتی کنی کشه ستا هم بچه دارنش زیادش میکن پاسو تو ورد پاتا رو ره با بیتن از دیانه. پاک یکی دی صوت بود دوای خیلی پندون چه کشه پندون چه کشه پس نه بس نه بیمارستان سه بابر بیمارستان ها پات افونتی کنی کشه دیرو پات بو ها آبل کوسیسی نبود که دو سینا باشه بیمارستان افونتی کنی کشش آبل پاش ایرو پاش افونتی کنی کشه سه پاس چه میده پس نباشه دو
عفونت واجد مال عفونت ایست نوی یه عفونت یه پاشی کشش نه باب بس نکنی باب بیمارستان تای دور با دوا بسون بیاش این پاشی کشش عفونتی که ستانی پنو چه دارش شیرونه بس دست رو بیشتر بکنه خفات ای بونوسو باب تای دور باب بخواستی تا بس نکنی نکر تا تات بگو پرم بخوام میخوام میره خوندم میرم مریض هم هیچی نوری اسم الان اسم تای تلاوی اینو بخواد تاسیسی نبود تای دو تازه یه تن بلا اینو رفتیم داریم چه دارو ده تموم شد بس اون رو بیشتر نوی اینا پاشا بابا تای دو انده پاشا بو مریضی بو عفونتی که نکشش این خطرناکه سامیت راست کن بش خفر شما حالا اینو بخور باباش تای دو این عفونتی که نکشش اصلا پس دوری سنوری پس تای دو تو این رو شما پس دادم پس دوری غیر اینجا دست دارم خدا باشه خود تو داری هیچی نداری؟ داری هیچی نداری؟ مقامه اون نسان کسی با اون سی تو سیداره که کن میگه ها من اصلا نفاشن یه صوته رقه صوته حالا به اینو بخوا بابر بیمارستان ایسه بود با اینش کنی آرکا بابا بشی شیطونی نکن حالا با جزای زاوزا و ننده افنتی که نه برخه نه گازه سو نه یه سو باید برای جزای چی اینش کنی حالا به اینو بکنی باید برای بیمارستان بس نیوا بود باید برای دارو بسنسی پاکه بخوام باید برای که نه برقه نه گاز سو نه ایتی سو حالا اینو بخوام خانه و نسوانده یه تیم بیتر اردام سیتو بگه او معنی ترنوس آدم تو به سری موزه ایره شد میام سری موزه پس تو چی می طرفا من نانسو چی استود یا من اصلا یا من تو من اصلا نانسو من تکرام مثلا هوجیست رقص صوته با پنج رو بیشتر بیه من نانسو یا دانسین گفته این با افونت شده باید برای بیمارستان بس نیست کنی اگه کار نبود پاسه سالی اینجا بوده پانم دقت کنی افونت کنه زنم از کشش من خواهیم سلام بریدم اما دارو چی سونیم کیش هم من خانم نسان چیزی نورینم در یه تردم سیفی خب من ایمان سیمان حسن نوریم من خواهم دست بخواد نه هیچی نوری من خواهم میره دامم مریضم را بسه بیا بکر بمی بابا بیا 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 بخور بخور بابا بخور باید زوازا و ماما یه جای بیا به تا آبی بیا به تا آبی بیا سرده پاد فناتی که نکشه تیرو بیا بابا جایی ندارم دوه شدونه در این کلبه راست شده این کلبه خمه چینا میگه بریم هونهش نه یا برین یه جایی ده تا پا خوب بود اینو بود زوازا بود الان چه ده پا پف جلسه چند جو بیره یه چند روز ساعت پا 5-6 روز هم میره بسر نه هرچی نونی پس سیارسی هیچ همه روزها رو میستونی و بری بر چینه دار بخور بابا آتای چند روز شما مانی کم بریزه بکشت شیطونی کنه یه پا افونتی که نکشه نه سرما اصلا سیج نکنی امیرم خیلی جرد خاچه ها جرد خاچه سرمایه سرده اونه رب خود جرونه باید چیزی نزایده من ماجه پیلو نیست تا که نزایده میگه هم خسی تنچه داره دویه بی کل چی داره لابرین زاوازا و زاینه و باتا بابره دست نبود بخواه پاسی پا
دو دوا چی به تفاکو من فهمیستم چه خونم خیلی پام برم درد داری منه؟ این دردش هیچ آروم نیست هرچی قرص چی خورم حال فرام شده فونت چه سال یه فونت شده؟ بخواه نه بخواه؟ برق داری نه گاز داری نه هیچ چند داری نه آشپزخونه داری همه زنده مهمی همیشه خواهم میخوام هیچی نارم نه که بتشورم هیچ هم نارم همیشه با سر موزه دنیا ارزش داره خواستم بسیم سر موهای خیلی میسته و شروع چه نماد چشیم این صرف درش رو برم مثل زندون آزادابی سر میخواه زن بسیم بس خود بش بکن نیتتنا زفر پینارتنا بته دو خواستم بسیم میه اشتباهی چون بگیم رایش انتخاب کشیم هم تازه فهمیدی کار قرمزیه نه اونه اصلا نیستری هم زفر کنی ستان بچه داره ده اشتباه چرا الان هم ده سراخن جو داره اینو باید باش ازدواج کنی نه فقط نیتری پینایی بته دو هیچی بته پاشه همینه مثلا فونت چه خواه بکشش بیاییم هر بلای سمیناری دویمون بابا بیا زینت پاش خواهم مریض سیکا شیر خوره زن سرش مست یقینا داره پاشم با بهشته دو یک کار کنید این نظر کن مخانم نسون یا مرتایی دستم مخانم نسون مخمه هایتی نه همی ادامم بخواه مریضا علمون بسته هایتی نه من یه اومم تید انده یه چند ادام سیتی اکلت چود مرا آدم شد این آوردی همین هم خشو خیلی نرفته خیلی ممنون همی چون میستر موزه خوش ارزش پاش برم که پاش بفنات چیده سیمی کنیم این سرمامن این میزنه بکشش باید بری بخونید بسنش کنی سرده چی فرشم چه جای انگار سرمان فرش یا باید سرد ولی گرمان چه میگرم چی ندارم سرد برای تو جا کنیم پیدن داریم برای اینجا چا کنیم نه سرد نبود هیچی ندارم مثل یه مواد چشی بردم مثل چند برگشت اومد دیبا برم بشه زندون هم دویش آزادشه ایستخه میخوازن مثل فقط نیبته پیدان رو تیده فقط پیدازن مثل نه خوش دویش تصمیم گرفتیم مکاری باش نه مثلا حاضرم برای باش عروسی کنه بره فقط دست سرمو بسینم ورداری کل بینه یادش زفتی کنه پات خواه بکشه پسته خواه رو زن بسید افونه چه چند پندون چه همین زینه چی خواه بسونه هم روانیه چلوی یا جیری دومون اذیت میکنه نه مثلا نه سرپناه دارم نه هیزان نه آورو نیدونه نه کنه اولی سچداش پیدا بود معلوم نیست آقا دوار مریض نه خیلی بسید سیده روانی مریض چجوری شد زندون حالا دوباره مطمئن اون رو چی که نمیاد بره کنه؟ به هر تیمارستانی هرچه بره روش نیه هده هنه تیری واسي وصف هنه ده چیزا فهمختم دستانك بو اخشن میتونم ولی سان قشنگ دستانك دوباره من چه آزاده ایوان امیر روانی چه آبدی کنه هاي ساعتي ده ساعتي كده دوباره می نقابی نه خیلی باز زیاد کنی؟ نه فهم متوجه أمي أمي خابس سنة أمي خدشة رواني بس خبيه تو خبيه تو ساعة خبيه تو خیلی زیاد کنی از یعنی هاي ساعتي ده ساعتي ساعتي بابا تو آزاد بی بابا بی بابا روانی لا تشلو رواني تاسخا أمي خاوي لا بس نه تو چلو روانی تشلو اصلا تو رواني چه چی میکنی و حرف میزنی یه دور همون میمون بره ایتاش نگوزشته بینی من از کل معلوم تم اسم اینا نایرده بود مستقل نزد داشته بود ما تو چای دوری ایگو مگه چای دوری تو سی تا تاج دارم یه میمون منه و مت چه میمون چو بشی خیلی نه سلام بشی ها خوش ساز آمد نداری گنا زینه کار زینه نه پس ما آبد یا خان زینه آبد نیو آبد منه بندوم چرده من روستاری نیبرم ولی تو خودت یه زنی منه آبد نیتاری نباید دور پلی ناره ده خشکی نیو دامن من تش پارا بی نیته دامن بسنسیده مزبورم بازنده آبرون رفته ساره نرو ساره چه صوته دبره فاصله که صوت اینه تا سارش که چه صوته یا خب کلاه جرمت
هیمه آرسش میشه چپر بیاونه چنش جرمه گاز میشه چه میشه گاز منش نیست چیه منش نیست زمان خودتو برسه زای بکن خلاص شوری رای بوتا نیلو جای نیلو نه اتفاقا بیا آرتبی بابا یوتا بس تا زفتی که نخواه خواه من فقط میخواست نه پمای بوم وانت نخواست باید سرو تا کن آرتا تا چی خب بشی را بشی مجبور بی خانم بشی بشه بیادم بشی نیلو آموزون فکر یه مهمونی مانه تا حق نوری تونه باش بی احترامی کنی من فرق دارم تعالو دانش بیست نگم خب تعارف دی آبه خیلی بتایی دو معنی بود تعهد دام با همه آبد آبد رقم نیخوام رقم آبد نیخوام آبد ما با همون مثلا با همین من چاش دارم مرد آبادش ارزونی خود و اصلا باش گفتم نسونید برات بسونه مثلا پیدا بتایی دو دست نزارتی دی باز دست چاره نه باشی که ما به پایین چه داره این دار من اینا ناسیش رو خواهد بیتی ناش من به بتر من میرم من مریض من بخوام که من چه مهم نیست بیتی نه ما مهم نیست نه تو مهمه نه غذا مهمه نه لابی هیچی مهم نه برا در پای خود نیست اینا بتایی دو پیل نار بتایی دو راست هیچی ناره خود سیست فرقی نیست من رو عمومه من نوزاد شو انت خاطر بیام خاله چی نیخوام اومدیو میکر عمومه من فرق نینه وقتی شرایط ایبینه میشه واقعا که من یکی آزارم میگه مثلا وظیفه‌ش کمکش کنم حالا بگیم کاری نشه من دیگه تعهده خب بشیونسی خود بشیون چه کاری باید داری معنی بود تعهد دام میگه بین عاشق شبی هشت عاشق شبی خیلی نه میشه خواهی نسکی خواهی بتایی دو عاشق شبی خیلی عاشق کجا چجوری هستش یکی همه میره او میره هنش داره که شم برده بیسستن خسی که منه چه بدر او یه نیخوا یه نیخوا بس تا بتمش دارم نمیشه نیخوا او ولی کریز نیخوا یخوش من بسیده توز میدم تو اینیه چی نبخواه حالا تو بیش چیکار داری بیش کن منی بود تعهده به خدا اگر بخوای اذیت پینده بازنیدن تا بیا مرداره من حد زابران آزاد این سعیده باز زنجیری او اصلا خمون زنجیری داری تخیلن چقدر یه گلو با خود پسوی اساس ما هستی پتستخ پاسوت پرتغالی میسی تانچونه پپچونه آمده من فرتا بیخوام اصلا بیا برم مثلا یه چی دارم بخورم نم به عموی آبه هم ره گذر او ایچینو من نولسم صوت از کلو معلومش آبه نرسه بخم ایتی نار یه میره هم بخوام بسته علیکه مشه چی رو از کلو معلومه تن نظام آبه نبو میگی تو اما آبه دو مثلا خود خزالت چی شیشه این حرفی ریزنی؟ نه از خزالت اصلا خزالت چی که عاشق آبه نه عاشق شون دوستش دارم دیل برش عاشق اوستش ایتی نیستش من که عاشق نبی تا حالا مخواهد گفتم من مشکلی با ازدواج تو نارم ده خواستی کل بره رو بستونی مولا گاز چند گاز چند گاز زورشی ها بره پا نیخوام به گاز برم بره پا نیخوام چه کنسیم بقیده چه راستی نمیم بگه ارزن هم بگه روانی هم روانی تقریبا روانی تری من روانی مشخصه چه مثلا من مریضم و دست خام نیست اصطلاحی عاشق خواهی عاشق ما بید عاشق چی؟ دویش هم دوستش داری؟ خیلی دوستش داری؟ دویش هم نی بهتایی داره تو ندوست داره؟ خب مزبورو نه اصلا وش بگو وش بگو اصلا آبد چه داره چه دیگه باش ازدواج کنیم هزار بارشی کنی میفهم آبد داره چیزا باش همه خونات ما شکم چین اساسی هیزن اساسی؟ نه عاشق چی؟ دوستش دارم دوستش داری عاشق چی؟ حتی من یه سرم بیاونه بود مثلا حتی مثلا اینم باش ناشه بود دوستش دارم زید بخش عاشق دوستش ایتی خب برداریم بریم اصلا سکن دیگه ما باشیگم ما مشکلی باد نه با ازدواج برای ازدواج کو بردا باشه ممکنه خستی چون من نیخواد ولی شاید نمیخواد برای همون مهون اتفاقا هونه داره این داره برای همون زندگی کو دست سر ما با بچه نه بردا ولی من اصلا جونم در خطره به این خدا جونم در خطره یه جایی پام سوته یه جا هم یو
چون خوش روانیه مثلا هر سری های رو جیره مایده دواده میگه خیلی جیره نه؟ من روانی نیستم من آبه قبولم دوازه کن یه ذره مایسته خدا شاهده که 20 میلیون جیرونه دیگه تا بخی مثلا این پا خوبو با هر مثلا هر چند روز یه بار همون دارو تهیه کنی اون یه طبیبی هم نتیده ها بابر بیمارستان بسته نیست اتفاقا یه طبیب هم آوردیم به داروش با پیره و داروریزی زنم خیلی جیرونه دوا خیلی جیرونه چون جیاهی این مکوچینشون کمیابه ما هم پیلتی ناریم به خدا اصلا یه میره دارم به خدا مریض این بیکار بیار نستوادانه هم فقیرهای چینو هم مثل من سرت کنم حتی خیلی چینوری فقیری گرمه عاشق میره تو بیره اشتوش رفته هیچی هاش نخواستم خوش اومد من چی نومساش خوش اومد پلکی حرف مزن همین خفت کن کنیم دوباره سسامت تو این هر چی میشه شما دست میمون پیچش سجای من نشسته تا حق نایی بیت همون توش حق من حق کل بدارم مطلبانه زمینه خازینه مردم هم بکشه دلن روانیه بیا هممون هم بکش بیا مبده حیف چینی تمریستان هست یا خورما خواهد من خود خخ آوردیش به منی گویی خیلی باشه از راست میخواه بی زحمت یه توی راست میدم رو تا میمونه میمونه نیست میمون تنه تو چکسش البته رسمی امی کار چه نیازی نبیبته بود بودن بگی دیدی نمیدونم راست خاله ما هیجله تبدر بحث کنی خاطی بینیسی که رفت کاری کنی دست دارم Guarda, you want to know it, it's بابا بیبی کردی تن آبی تو ما مش مكرمون کراموته بعد ما مثل مثلا من جهان رقیق صوته ما مثل سر بزنم مطمئنی؟ بله. سر بزنی؟ ها حالا میتونم هر بریم این روزها پشکینی میزنم مثل آبی تو می چیزی چه ایبینی رو یه چیزی چه ایانت ها زدی بیانت امیر رفتات چی بینی خیلی من روستایی گفت من رفتم چیشه باز رفتم چی بحثی لایک تو نموده چی بستنی؟ بچه پادر من سچینه خواهان خوش پای منه دی از صوتی اتفاقا افونه چیرده اگه نرده دوشتو در منگلی افونه چیرده ممکن است پام هم قطع کنی باشه افونه که میدونی تو خوشحالی؟ تام کنم دیجانه دست خان زفتی این میخواد ده موقع خطا ضعف کنی بس میخواد بتونی زن به چاره نی زن آبی وزن که من مثلا خان زفتی من با خدا بعض خان زفت خیال راحت کل بینمون در اختیار تو بعد خانومی کنیم بله آب خودش قبول داد گفت بروش بگو مشکل مینی مشکل خطا بده چاره ای نیده این روستایی که بوده آدم نمیداد نه چماشون هم که سرکار خیلی میدی اون چه نبود؟ نیمش نونستم بعد چه صابخونه چه مدر من سنم بخیر روانی بشی صابخونه تنچل زده زاوته تان چه مدر آره یادیا اما زاوته نیا صابخونه نی چه مدر قولی چه برفتون نیامیسی جش چرایش مشتبه چه یه شوته نهارو بیام همون یه ساعتن چه بوی نه عزیزم به خاطر این نبی چه پنامه بده به خاطر اینکه خود مشکل روانی داشتی نتتون چرا شد باید این ساختمونه چردی بی چه زده نخواستم کاری کنم عاشق پیش ساختمان باشه خدا ابره بشی تیمو هبره کوه بشی شون پیشی موسیم بشی تیمو دست در باش دستانه خیلی ممنون دستانه راضی بود دست در نکه امی چون این سر موزه همیشه از تیمو ها؟ دستانه باش دستانه خیلی ممنون دستانه تا تی خبره کوه بابا بیا
دست در نکنه خیلی ممنون. مازم خواب بود ببخش. هایره نازو چیسته مخی بزنی جواره نه پس تاشتار خوش ده خب آفرین همچنه خوی دیتر مگو دی تعهده یا کسی که بگومه زندان تعهده ها ولی ما قصهشان نهستی وی ها سیتی زره دو عمو تو ابروم نبره یعنی خوش خوبه هیچی نگو تو خودت میداد بیداد کردی بدش کو دیترش مگه اصلا تو طرفدار چیه ها تو طرفدار چی من طرفدار حقم حق چی حتی پای صبح دیگه می دای دی هست دی چیز بخواد نازی بکشی کار اشتباهیه همراه کتای زنگ خب ده هر سیریسی ها نه چی برای یه تیبو جرده چی خفاش کنی ولش خب نباید بخش تونه سه کنم می‌خواستم اسم بچه بجا اسم بچه من یه خیلی ازدواج کنین اصلا من حرفی مشکلی با ازدواج داشتم بردابارش مو بزیدن درمو در خطره آقای عزیز و چیه تو مراقبت کشی بهتر دیدی مثلا این حتی من مراقبت کنیم بمیرم بهتره تا چی بیر روانه بیرون من تیتون پادی دیگه درام چه دیگه تیم نبو بیرا یه چه دیگه چکرام پیل داری برام تای دوشون ناری هم هیچی مگو با ما آرتا نخوام آبدن چی نخواه آرتا نخواه آرتای دویش اینه مات وشی روانی هلاجی و دایی و بچه نگاه مت نو بعد جان دوشتو یارت نو دوشتو سیمت داشت وقتی دوشتو من نگو اعصاب رو من دارم. با کار قرمز من نوری دارم یعنی اعصاب وقتی سر هزار تا چیزی فهمی چی نکشی میکشم آره نمیخوام کشم دست خود نی بیارم ده بگه ایبد نیچی همه من دور اموی آبوده میکشتیم کسی که فقط جیر دیواری دیگه نه وای چه میمونی ما بگویی درامو آبد مکنم درامو آبدو میره فرقی نیست قلتی که جا فرقی نه تو خود مقصری دیگه من وشی اختار گوشه آبه باشه دکتر آبه کتابه تی داشته کاری نشه بته که سی بای بس چی بودی بیدی مورو بی؟ ها؟ تو نرفتی او رو؟ نه من مستقیم میرم به خود خودی مثلا بیشتر چی بگم میتره بری سوا پا اصلا ما زندان یه پاش صد و عمودون تیاسش زن چی تازه اومد کلان یک کلان مثلا میز چند رو اولی چیزی چی از آسره کورو معلومه شاید دوز دابر سیت نگو از کورو معلومه اصلا یه سره هم میده نام تو چی سره میرین گناه دارین یا باش برسون تا خوب اصلا نیت بری سوا پاشی قبل برام کرده هیچیش نیست یک پاش قطع بودم میره یا تا خود همه چیز شو ده داشت کم نکن تو پاش برام شده بو وایته بو جوانمای بو شوینده نباش بیا نه خب ما کمه چی تو خوب بود ما چه خوب مثلا دلار خوب بود دیگه خوب بود ما پاش قطع بود اصلا کلان قطع بود ها من یه باید ازدواج کنیم من خیلی قشنگ برای زمان شما درست کنم زندگی خب هیچ چیزی مگو خب یه خش برای دکتر دارو میشناسی هیچ چیزی مگو کاری ماش نگو شام ها روانی بود شام روانی نبود خب باشه برای دکتر آیا تا دکتر تی الله دکتر آیا بیان دارو نهت ها من میخوام دارو من لواتی گم وشی بویتنو خطا اوتی چی کشی سر خطر از نه خطا ادامه میکنن ده هیچ فهمی نداره بود نکشیدن ده هیچ تا آخر عمر زندونی هیچ پاسیانسی منی چرا وقتی چی نبکشی مثلا زیادی که ده معذوره مثلا برای بوده جای اوتی امور ده امور چلی بوی میری ره ولی برای تا نظر دکتر خوبی بود خدمت داشت مرا که دکتر چرا جنگ نمیشه چرا چی داره اینا با وقت مراقبت کن تا خوب بود نه چه پر میکنه تا خود زدن این چند رو بابا اگه اصلا ایوان میتره بری سر پاچه میخوای کاری انجام بود اسمان بابا میخواب بزن اسمان رنگ کنه آره یه رنگ روانیه خب باش باید ضربه سکنی مثلا هم ملالا مثلا اطلاق اسلام زینه مثلا طبیعیه که با تو ضربه کنن تو خود ولی تو نبا مثلا اجا بری بخوام بکشم دی مثلا قانون آمد گسه گم مثلا بخوای چه چشش بی مثلا بونه زندان دی می‌خواستم بزنم می‌خوام بزنم نخواستم می‌خوام بترسونش نازم بکشم نه دی میره چه بترسون بابا ده زد نزنم اینا بتا صبر دکتر نه مثلا دکتر دیگه باید دارو بزن بخواد خود آروم بود آروم باش این دکتر سرد هر کار بلوغاز انجام چه کنی
هرچی خواستم هرچی مثلا بلوچ خواستم هرچی وسیله احتیاج داشتم باز شرط اینه خیلی اینه نه با خود جا بسیم وارد کار کنیم بسیم خیلی نکنم با خود کار کنیم بسونیم هی درست کنیم واقعا کار کنیم شیلی چه نمی‌دونم باشه مجبوریم کار کنیم الان خاطر برن کار کنیم من چند روز میتونم تو روی کاشوری اصلا یه بودش این آرتار که چجوریه یه سری دست در پایش خواب بگیری خواه غذا درست کنی خواه ظرف بشوری خواه کار کنی غذا درست کنی اصلا خیلی مدرسه ریا هیچ وقت نیست که اینجا خواهد کاری انجام بده آرتا بابا خانم برد دول میکن خفاوی ولش که باید بحث مکنیم بابا ولش من روانیم اینا روانیم اینا اصلا بابا ولش که با سرش منی خب اشو که برا اشو که برا از یاد مونده باشه عدیم ده خیراتی رنکوا برا چنا بابا من نبا من الان خواهم برای من دیگه برم آرتا آرتانا با خیار دوباره کاملا آرتانا خب تمام الان رنکوا من خب برم کو یه چیه ویدیو خب برم کو آقا من روانی و شاش روانی نیستی تو من اون ما نیستی برا تو من اون ما نیستی دست با من ول که برا تیچ نمیخفت که ما دیدی نیتری نیتری بذار برا کاری من ناشته